از ازل شعر نبود. شعر را حضرت زردشت برآورد که او اولین شاعر پیغمبر و پیغمبر شاعر بوده است. شعر او شعله آتش، آتشش شعله شعر. سرخی روی عجم این همه از سرخی اوست. گرمی روی عجم این همه از گرمی اوست. شاعران را نسپارید نبوسیده به خاک. جلد شاهنامه به قرآن عرب بنگر. سال 1000 است که در پیکار است. عرصه جنگ و مبارزه او عرصه جنگ بزرگی وطنی است. شاعران را نسپارید نبوسیده به خاک. کس به شیراز نمی رفت اگر سعدی نبود. کس نمی رفت به شیراز نبود حافظ اگر. بلکه شیراز نبود در نظر اهل نظر. شاعران را نسپارید نبوسیده به خاک. بلخ با مولوی بلخی اگر روم گرفت. کرد یونگاندره را ناصر خسرو یونان. شاعران را نسپارید نبوسیده به خاک. نه به نقش رستم نه به تخت جمشید و نه با مشهد طس. به دو سرواده خیام شناسند ایران. شاعران را نسپارید نبوسیده به خاک. شعر پیوند خوجند است کمال. خواجه کمال قلمش شاخه پیوندی قندک بوده است. غزلش قندک او گرچه در گوشه تبریز بود مرقد او. شاعران را نسپارید نبوسیده به خاک. دوش در قطعه هند داربازی بودگر، ماربازی بودگر، چشم بندی بودگر. اقبال نبود چون که اقبال نبود. شاعران را نسپارید نبوسیده به خاک. ای وای